خدا کنه جور صحتمند باشین. امروز شما ما را قدر دنمی خبر ندارم این خیلی است جالب واقعا ماشین کالاشویی ماشین قالینشویی است خیلی است امروزی وشمونید دیگه امروز قصد دارم که فرش بشیم فرش هم در کجا در من خانه باشیم یه ماشینی فرشوییه افسوس که این را چی ندم شاید کم سندم بودم و تام که آوردم میره گرفتم از ماشین از کارتنش خطا داد و کلگیش رو جور بودم سرهم بودم بعد از گرفتم شستیم اینال چیه شستیم که آماده کنیم باید اینال اینجا آب گرم شده بودم دیترجنت چی من داده اینال بخیر ایشو شده بودم ماشین چند گرفته؟ ماشین چی؟ نمیگم ماشین سر نه گرفتم کنه نمیگفتم نمیگفتم ماشین باز چیز باید مامی نشنه نه قیمت چی بود مردم با خبر شنه قیمت چند گرفته از کجا گرفته از والمار گرفته قیمت چی 148 بود 150 شد 55 فکر کنم باز در امازون 160 چند بود دیگه اینو دیترجنت خب در هر تانکی ازی گفته که دو نیم اوز ازی با 29 میلی لیتر میشه 29 شی تقریبا یک سرپوش ازی بایلم میشه باز ما به خاطر ازی که می فرش خیلی دیگه میتر بیچاره در بدره چیه کم زیادتر شونم که کمتر پاک کنه بسم الله الرحمن الرحیم به نستعین دوستای عزیز خودگانشم قضاوت کن که چی قدر موشیه
یعنی امو آوی سترا بود که مو آوش اگه دیگه امروی چی امزو مواد مثلا شویندهشی که اینه قدر سترا بعد از برده فرش زیده پس کاش کده اینجی در نظرتون چی قدر کار منایی فرش ششته میتونه که نمیتونه با این عالم دیگه مجبور اینیش نو پر کنی ایرم خالی کنی این امورا دوستای عزیز اینو یک دفعه یعنی ما فعلا ماشین خاموشه یک دفعه کیر چی دیم ایت کاش کردیم یعنی پناه را پچیک میگیری که آوی مواد شوینده داره مواد آوی صافه این رو ببره در زمیده که رو گوشه سر بعد از اون این یعنی پناه را پس ایلانی که پس که لگدی یعنی خود ماشین را دو دفعه که نمیت مبری میدی باز این چیز میشه خوب میت محکم چی مونه خشک مونه مثلا دو دفعه سه دفعه ما اینیت مبرو میروم شما مثلا اینی پنر چی نگرفتم پچک نگرفتم فشار ده نگرفتم باز اینزین تبار آو چی ما اونزو آو چتر لیزی پایین را کش مونه باز دو سه دفعه ای بایلا زنجی کم میشه فهمیده پایین زیادتر نمانده بخیره کنه بخیر دوستاتی چیزا هاد واتر به انگلیسی اونا ما کم شنم که ایم آرکی گرم شنه کنه بازه فرمون مورون بازم دکار که دامه میگیم دیگه
مواد شکردن شد مقصد از بس که چتر مردار بودیم میبینم معلوم نبود که چی مدل آدم ها در این زندگی کرد ما دیدیم طاقت نه دیگه دو نشه دو رقم شونه یکم از این مدل یکم از این مدل ایش کم چی هم در از دیکل از بس که چتل بود ما بخشیخ پشته خوندیک دادم شتادم بخشیخ که چه فرش جور دادم آورد دادم شتادم رقمی که مردم ها در افغانستان پشته خوندین هم رقم ما پشته خوندیک دادم بخشیخ جای جور دادم بیخی دیگه همون آلش خراب بوده ده دیگه معلوم نبوده که خدا خبر از کدام مردم ده این زندگی ده دیگه مم تازم ده با خدا میت چتال بود که نیت پاک میشه دیگه دیل دم نمیشه پاک رو مثلا اگر چرخت کرد بیش ده کالای دم بخوره دیگه خود دیگه روز بعدی تیر میشه دیگه روز بعدی سر بسرون فیلم بشکن فیلم میا دیگه اینولم شوشته اینی سمسیم اینی پادنسی بورده اینی تو پارچه بورده معلوم میشه از اون پیش اینی پدا بخی چسبیده بود هم کپرک اینی دیگه چسبیده بود دیگه اینول بایلا که دیل آدم آرام گرفته کم سوترک شد دیل آدم باشه والله خود خمین بلینزی گل بیدیم مثلا آدم کم خدراس بیش از اون پیش ما دیگه باشه خیلی منه پشت خوندی دادم یک دنه امیت فرشک ریزه خوندی ششتر موارد میترم گلش دشتر میترفم و این میشیش دیگه گوش میشیش نان بخورم قدی رو سمت میمان میشیش نان دیگه از من پشت خوندی دو نیه از من در دور آزاد ششتویه میگه نان خوب شد یعنی خیلی فایده من آدم صدر پیک نیم صد که آدم اینجا بیخره همیشه میتونی مثلا یک عید میشه یک سال نو میشه دیگه میشه آدم یک کمی سوترک بوشه و قدر چی نه بخیر محکم چتر نمیشه در هر جای باشه چی خانه از خود آدم باشه چی کرایی باشه کرایی که باشه خلاصه آدم اون زندگی نه اضافه در چیز مهمه اینه مثلا ما افغانیا عادت داره که قالین باید داشته اما قالین را اگر پول بده حساب ششتون چی بدی از قیمت خیلی زیادتر میشه بهتر اموی پول بده کنه فروشی بدی یک دینه دیگر بیخی خوبه باز اگر بخواهید مثلا خیلی کم اقتصادی تر بری این زیره ما رفتی مثلا خوب با امی که خوب قیمت شده $150 تا سالهای سال میتونی که اش استفاده کنی تا خراب نشده تا خدمش نکنه دیرتر بره مون دیرتر استفاده میتونی خانه بخیر ایش خانه نه کسواره خانه خود را قدرار بخیر افتتاح کنی 2 سال هم گارانتی داره به نظر آره 2 سال هم گارانتی دارم باز مو یک بدی داشت که گارانتیش نگرفتی گارانتیش نگرفتی چیش گرفتم گرفتی؟ فقط مینتیننس چی نگرفتی آره میشه اینا هم دیگه فرش ششته شد فرش ششته شد دیل مارام خوش کنی دیگه نالی این خوب خوش کده دیگه نال ما آخر کار که فقط اینی که آواز پسکشونه نمیشون چلان درمی ایزی چی نبود آواز هم مثلا خلاص شده دیگه ما چی نبودم
اینم روشن نکردم فقط یعنی می آکش کده دیگه آب دزی نمونده فقط یکم نمناک مونده که چی را کندشن رم گرفته آخرین درجه مثلا کده که خشکی نه در چهارم وادشته دیگه رفت آمدم کمتر شونه تو بگار بخیر که کم گرمی هم شونه بس خوش شماره دیگه دوستای عزیز وقتشون رو گرفتم لایک سابسکرایب از وقتشون نداره تازه این امروز از نره کم در گوش ویدیو رو خش کردم از این بالا کتم ایرم در بین ویدیو ایرم قنجقه خود شما کم تشویق کردیم که باید این کسی بروید نی نمه این روز میر کم کم اینیم در گوش ویدیو رو خش کردم این شما کم تشویق کن که می باید قنجقه بخدا تا نا گیروه خود آدم از خود سوال کنه خود آدم از خود جواب کنه دیگه اینمی ویدیو اگر 20 تا 50 تا سابسکرایبر آورد ما مایم ده پیشی نه دیگه امور نامردی نکن خیره میره اگر نورد نمه شما ما تنها نیلی میگه ما از تنها بودیم ولی اگه دیل میدمشه ما یه ویدیو رو میگه او خیره میگه میشه دیلیت که میر نیلیم ما تنها این خوشم نمه خودیم از خود سوال نکنیم میگه یا باید یه سوال کنه جواب بدیم تو رست تو را بالو میشه این رقم ما تنها خیران خدای ما چیز خیلی بودیم قدازی ده پیش از این کامتر قدر گروه مسته و خدا دیگه قیتا آدم هست که میگه ده چنده دنمه در پیش تلفون ده گوش میگری که رقم سلفی میگری ایشم دیدم نمه امی لامزه ده اگه تلفون ده وقتی که بخشی ویدیو ده یوتیوب این چیزا میشه چون ما زیادشون نه دیگه یا خوشحالی ده زید انزیم میشه مثلا مود یوتیوبی خیلی آدم نمیشه که راسته بگر مثلا قد دیگه مردم ارتباط داشته شه این بهترین دلخوشی از ماه که مثلا مو میتونی خیلی مردم در ارتباط باشید یا مردم تاریخ در مو میگم یا مو قد مردم تاریخ رو میگیم دیگه اینا شما هم تشویق کنیم که خیره امین نره ما میتونیم مستقیم بالکده باید پیشوی کمره بشیم ما خود تانا این بخیش مندیم خدا حافظ شیم شاورد شیم خوش دیگه لایک سابسکرایب